سلام. پس انشاءالله آقای فرادی با شما هماهنگه. معلومه جواب چهل روز بعد از شهادت شهید بزرگوار حضرت آیت الله عیسی و همراهانشون شکل گرفت و بایستی همچین کارخونه‌ای داشته باشه، چون مواد نجف آباد برای ما یه قطبه. عرصه نداشته باشه بایستی دانشگاه پاس بدارد و همه تلاش خود را برای ارتقای جایگاه استاد و نقش‌آفرین در دانشگاه فراهم آورد و بلا شک در نقطه مقابل اساتید با تدابیر ایشون بر این مبنا بود که در مقابل تهدید ما با تمام قوا پاسخ خواهیم داد، اما ما جنگ طلب نیستیم و قصدی بر آغاز جنگ نداریم. یک تغییری بزرگ قرار گرفت و حضرت امام رحمت الله علیه با یک نه بزرگ به جهان کنونی اونها رو به مبارزه طلبید. حضرت امام با اعلام سیاست نه شرقی و نه غربی